سرچشمه باغ بلبلانه وطنم، یه خوش باد و و بوستانه وطنم، یک باری دیگر باد برد بر وطنم، یه دل پاره کنم یادی غریبی نکنم، دل پاره کنم یادی غریبی نکنم یاری. اصل دختر توجیک زردینمو است و چشمانشان کبود است، سلسله‌مو است. همین ترانه، همین شعر بسیار با من بسیار مقبولی دلم آمد و کوشش کردم که همین ترانه تولید شود و بسیار هم ترانه با فکرم خوب برآمد و مخلصان بسیار با یک دلی گرم قبول کردند. البته این لحظه تماشابینان پزمانند که الان همون پارچه سرود زردینمو رو بهر آنها می‌سرایید. سلسله‌مو تو در کجایی، آینه رو تو بی وفایی، زردینمو دردم دوایی، زردینمو دردم دوایی، سلسله‌مو تو در کجایی، آینه رو تو بی وفایی، زردینمو دردم دوایی، زردینمو دردم دوایی. هر جا که روا تو را ببر میبینم، در راوی حیات هم سفر میبینم، بیرون نفس یاد تو آید از سر، عمرم چو درختی بی ثمر میبینم. و امروز که با خود اسباب دوتار آورده و بهر تماشابینان عزیز ما با نوازش همین اسباب و در ژانر فلک سروده بسرایید. وجودی خاک از سنگ جدا نیست، وجودی خاک از سنگ جدا نیست، سرشتی آهن از زنگ جدا نیست. خطا جویان خطای خود بجوید، خطا جویان خطای خود بجوید، با دنیا به خطا غیر از خدا نیست. آن کس که تو را به جملگی تکیه بروست، گر چشمی خیرت باز کنی دشمن توست. آن به که در این زمانه کمگیری دوست، با اهل زمانه صحبت از دور نکوست. سعدی بروزو خود را در ژانر شش مقام سنجیده باشد. در عرفیت میگویند که پرو با چینی کورپا درست کنند. البته من کوشش میکنم که یک دو مصرع از شش مقام سرایم، برای که برای یک خیل هنرمندان شش مقام ممکن که این یک کمترک سخت هم رسد، لیکن من کوشش میکنم همچون شاگرد آنها. دمی که دیل برم مانندی گل خندی دمی آید، امیدی تازه بر دل نو بردی دمی آید.